امین یادت اومدی خواستگاریم چی گفتی؟ آره گفتم میخوام یکی رو خوشبخت کنم. خب پس چرا نکردی؟ کردم دیگه. کیا؟ همون بدبختی که میخواست رو بگیره. شاید باورتون نشه ولی ما زمان کرونا اینا رو میشستیم و با اینا سرگرم میشدیم. در علوم اینستاگرامی به اینا میگن ریدن، به اینا میگن حاضر جوابی. حاضر جوابی یعنی چی؟ حاضر جوابی یعنی اینکه تو در لحظه به طرف مقابلت برینیه. میکروفونم تو اگر بتونی در لحظه به طرف مقابلی که ریده بهت برینی، تو میتونی حاضر جواب باشی، یه آدم حاضر جواب باشی. ما داخل اینستاگرام چندین تا حاضر جوابی مختلف داریم. برای مثال اگر تو اینستاگرام هشتگ حاضر جوابی رو سرچ کنید کلی چیزای کلی چیزای مختلف میاره. برای مثال تیکه انداختن اینجوری جواب بده. حاضر جوابی افراد کاریزماتیک 3. این ویدیو 1 و 2 هم داشته. حاضر جوابی کمر شکن یاد بگیر. برای مثال توی دعوا کم نیار. توی دعوا کم نیار. طرف توی دعوا ازت میپرسه که چرا ازدواج نمی کنی؟ سوال منطقیه. کن داری دعوا میکنی، طرف اومده یه چک خوابونده زیر گوشت، ازش میپرسی چرا دعوا نمی کنی؟ بریم اسلاید بعدی. توی دعوا خوابوندی زیر گوش حریف، عصبی شده، ازت میپرسه چرا همش میخوابی؟ تو میتونی اینجا جواب بدی چون حداقل تو خوابم نیستی. چیه نگاه میکنی؟ چرا ازدواج نمیکنی؟ تو چرا نمیخوابی؟ من دوست دارم. تو خوابم نیستی بدبخت. نگاه نکن. شایده دیگه. چت پرسید. باز این یکم منطقی تره. طرف توی دعوا ازت میپرسه، خیلی ازت بدم میاد. نمیدونم چرا چه دعوایی همچین چیزی میگن، ولی خب طرف تو دعوا میپرسه خیلی ازت بدم میاد. پیگیر بودنت اینو نمیگه. یه جمله‌ای که میتونم به کارش ببرم. طرف تو دعوا بهت میگه باهام مبارزه کن، تو میتونی جواب بدی آخه حیوان آزاری میشه. نکته رو بگیر، آخه حیوان آزاری میشه پسر جون. بزن رو هوا. فکر کن داری با دوستت، دوست دخترت یا هر چیزی که اولش دوست داشته باشه داری باهاش چت میکنی، بهت میگه داری کچل میشی. تو اینجا خیلی راحت میتونی منطقش جواب بدی که به تو هیچ ربطی نداره. تو باید داخل اینستاگرام بگی تو که موداری برو عصر جدید. حاضر جوابی حضوری دیگه متن نداریم. اینجا 2 نفر دارن با هم صحبت میکنن. بریم ببینیم چی میگن اینا. چقدر بیادبی؟ اصلا در شأن من نیست جواب تو بدم. طرف میپرسه چقدر بیادبی. بیادب شدی؟ در شأن من نیست جواب تو بدم. چقدر گستاخی. به نظر میرسه که حقیقت برات سنگینه. بریم ادامه، شاید یه چیز بهتری گفته باشه. حاضر جوابی با کلاس. اینو دوست دارم. فکر کن شما یه جلسه خیلی مهم داری. فکر کن تو اون جلسه‌ای که داری میری افراد اونجا کاملا پول دارن، با کلاسن. تو نمیتونی همینطوری جوابشونو بدی مثل این چند تا قبلیایی که بهتون نشون دادم برینی بهش. اگر گفت چقدر پیر شدی میتونی جواب بدی دل جوان است هنوز. آها اینو دوست دارم. میدونم به چند دلیل پیش میاد. حالا محترم دارم صحبت میکنم. میدونم که خیلی از شماها مثل منید.
توی جمع وقتی نشستید نمیتونید حرف بزنید، موضوعی ندارید برای حرف زدن. این ویدیو اینجاست که به ما کمک کنه. اولین دلیل اینه که مطالعات کمه یا خیلی اخبار روز رو دنبال نمی‌کنی. طبیعی اخبار روز، شهر خبر. اخبار روز. سردار حاجی زاده، زردار زرگر، در وعده صادق از شیراز موشک شلیک میکردیم. فردا میان دستگیرمون میکنن. اخبار ورزشی. حاشیه های بازی تراکتور الخالت نمیدونم چی، بحث خداداد با اسکت بر سر آقاسی. خوشحالی کوچولو از تقابل استقلال و النصر. ولش کن، بریم ادامه ویدیو رو ببینیم. دومین دلیل اینه که ممکنه تو توی یه جمعی قرار بگیری که حرفاشون برات جذاب نباشه، پس همین بهتر که ساکت بشین و حرفی نزن. تو توی جمع قرار میگیری، حرف برای گفتنم داری، ولی انقدر استرس میگیری که هر چی تو ذهنت بود کامل پاک میشه. توی این شرایط هیچ کاری از دست در نمیاد. واقعا اینا رو داره جدی میگه. طرف میگه تا دیروز آویزونمون بودی. چه دوربین رفت اونور. طرف میگه تا دیروز آویزونمون بودی، یکم بهت رو دادیم فکر کردی آویزونی. طرف اینو بهت میگه، تو در جواب میگی تو شکرتونو تو شرکتمون. تو شرکتمون به نظافت چی لازم بود؟ دختر خاله خانم را معرفی. دختر خاله خانم را معرفی کردم چون فقیر و متعلقه. دختر خالم خانوم، دختر خاله خانوم. آها، جوابش اینجاست. نوشته تا دیروز آویزونم بودی، یکم به درو دادیم فکر کردی آویزون نمونی. خودشو زد به موشمردگی و گفت چی شده جریانو گفتم. از این چیزی در نمیاد. حاضر جوابی ممنوع. احمق، ما اومدیم اینجا حاضر جواب باشیم، نگفتیم حاضر جوابی ممنوع. حاضر جوابی کن پارت 2. طرفت میگه نگاه کن، میگه سر زشت. طرفت میگه ایست، پلیسه، چیز طبیعیه بهت بگه ایست، وایسا، تخلف کردی. جوابشو میدی نصف زندان رفتن قطعیه. ولی خیلی بی‌رحمانه آقا محمد. ولی تا پدرم فوت شد یادتون افتاد ما رو داریم. قسطم عقب بیفته بدبختم. تو مملکت پولدارش هم یه روز ندوه فقیره. عشق، خیانت اجتماعی، هشتگ احساسی، هشتگ شادمهر عقیلی، هشتگ فرزاد فرزین، هشتگ تتلو. اکثر آدما مثل جمعه، گول ظاهرشونو نخور. نان خشک دادک. آخرین باری که پست در مورد دعوا دیدیم چیز خوبی به ما یاد نداد و من نتونستم تو دعوا از اونا استفاده کنم. امیدوارم این یکی کار منو را بندازه و دوباره برم به همون طرف دعوا را بندازم و اینا رو بهش بگم. اگه گفت با تو نبودم به کسی ازت نظر نخواست. بگو مهم اینه که جوابت با دهن من متبرک شد. مترجم هیچ نکنم راه کار من باشه اینا. چی پیدا کردم. عید نزدیک دوستان، حدوداً یه 3-4 هفته دیگه عیدتون پیشا پیش مبارک باشه. حاضر جوابی پیدا کردم. چه حاضر جوابی در عید. او مای گاد، خیلی به درد میخوره. 3-4 هفته دیگه عیده، حتما اینا رو استفاده کن. خب
بالاخره عید از راه رسید. قطعا خیلیاتون دغدغه اینو الان دارید که چطور بتونید حاضر جوابی بکنید و در مقابل سوالهای عجیب غریب بقیه یه حرفی برای گفتن داشته باشید. حالا با هم بریم یه چند تا جمله برای حاضر جوابی بهتونم. چه عجب. چرا اینقدر لاغر شدی؟ یا چرا اینقدر چاق شدی؟ میتونی بگی که خدا رو شکر من از ظاهر خودم راضیم. من دیگه نمیکشم. امیدوارم این ویدیو به دردتون خورده باشه. اگه به دردتون نخورده بود کامنت بذارید، اگه به دردتون خورده بود لایک کنید. ببینم بلش کن. بریم. It is Wednesday, my dudes.